سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این جلسه میخوایم در مورد مفهوم سکوت در موسیقی صحبت کنیم. آهنگ‌ها و قطعات مختلف موسیقی که ما میشنویم فقط از نوت‌های صدادار ساخته نشدن، بلکه تو بخش‌های مختلفی از این آهنگ‌ها نوت‌هایی وجود داره که هیچ صدایی ندارن، اما ارزش زمانیشون کامل رعایت میشه، یعنی اون نظم موسیقی توشون رعایت شده. مثلا همین خط موسیقی لگویی رو در نظر بگیرید. وقتی که ما از این طرف حرکت میکنیم به این بلوک لگویی سفید رنگ که میرسیم، طبق ارزش زمانیش هیچ صدایی توی این خط موسیقی پخش نمیشه. پس نوت‌های سکوت در موسیقی نوت‌هایی هستند که ارزش زمانی دارن اما صدا ندارن. حالا ما توی دستور زبان موسیقی لگوییمون برای نوت‌های سکوت بلوک‌های سفید رنگ لگو رو در نظر گرفتیم. در ادامه این جلسه هم مرور می‌کنیم بر مفاهیم و مطالبی که توی این جلسات در مورد موسیقی با کمک این بلوک‌های لگو یاد گرفتیم تا آماده بشیم که از جلسات آینده دیگه این دستور زبان موسیقی لگویی رو بذاریم کنار و با دستور زبان رسمی و بین‌المللی موسیقی که نشانه‌ها و علامت‌های خودش رو داره شروع کنیم به آشنا شدن باهاشون و ساخت آهنگ‌های مختلف. لطفاً این جلسه رو ببینید. خب امروز میخوایم در مورد مفهوم سکوت در موسیقی صحبت کنیم. سکوت یعنی این قطعه موسیقی که داره میره جلو، یک جایی خب هیچ صدایی پخش نشه، هیچ نوتی پخش نشه. شما فرض کنید الان من این بلوک رو برش میدارم، اینجوری قطعه موسیقی داره میاد جلو، به اینجا که میرسه اینقدر سکوت میکنه، بعدش این نوت اجرا میشه. میبینید هیچ صدایی اینجا پخش نمیشه. به این میگن سکوت توی موسیقی. فقط نکتهش اینه که سکوت هم باید شبیه ضرب، خب نظم قطعه موسیقی رو از نظر زمان به هم نریزه، یعنی باید یک شکلی از ضرب باشه. من برای اینکه این مفهوم رو خوب توضیح بدم بیام سراغ نرم افزار لگومون. ببینید اینجا یک میزان 4 ضربی، بعد این تکرار شده فقط برای اینکه رنگاشون از هم تشخیص بدیم این دو رنگ گذاشتم، وگرنه این با این نوت‌های موسیقی فرق میکنه. این فقط میزانه. میگم الان 4 تا میزان 4 ضربی. این شروع میکنیم به مثلا ساخت موسیقی. خب یه نوت 4 ضربی می میذاریم، ضرب می بود دیگه. بعد آهنگساز تشخیص میده که اینجا باید سکوت باشه، میاد یک سکوت 2 ضربی میذاره اینجا، میبینید 2 ضرب، و همینجوری قطعه‌شو ادامه میده، اینجوری میرسه. بعد تشخیص میده که اینجا یه نیم ضربی سکوت میخواد، میبینید اون قطعه موسیقی رو زیبا میکنه، میاد میذاره اینجا نیم ضرب. حالا دیگه شما میدونید که اینجا نمیتونم اینو بذارم. چرا؟ چون الگوی میزانها میریزه به هم، به خاطر همین اینو باید بذاریمش کنار و یک نوت مثلا نیم ضربی بیارم بذارم اینجا. حالا همینجوری قطعه موسیقی داره میاد جلو و اینجا آهنگساز تشخیص میده که یک ضرب سکوت میخواد، یک ضرب سکوت میذاره اینجا و اینطوری میتونیم قطعه موسیقی بسازیم. اینجا هم اگر جایی از قطعه موسیقیمون خواستیم میتونیم از سکوت 1/4 ضرب هم استفاده کنیم. این سکوت 1/4 ضربه، سکوت 1/4 ضرب. اینجوری میتونیم قطعه موسیقی رو بسازیم. حالا ما به طور مثال اومدیم از رنگ سفید استفاده کردیم، یعنی بلوک لگوی رنگ سفید، یعنی هیچ صدایی پخش نشه. حالا وقتی اینو گذاشتیم اینجا میشه سکوت. این قطعه موسیقی که داره اینجوری میاد جلو، اینجا هیچ صدایی پخش نمیشه تا اینجا، ولی طبق ضرب هامون، یعنی سکوت دقیقاً
دنباله‌رو ضربه. یه عکس من آماده کردم، این عکس رو ببینیم. تو این عکس ما میبینیم که هر نوت موسیقی خب بر اساس ضربش میتونه سکوت بشه. ببین الان این نوت آبی پررنگ لا بود دیگه، یک نوت لای 4 ضربی، اینو برش میداریم جاش سکوت میذاریم، سکوت 4 ضربی، یا سکوت 2 ضربی، 1 ضربی. میبینید یک بلوک سفید رنگ میذاریم جای این بلوک. اینجا که برسه قطعه موسیقی هیچ صدایی، هیچ نوتی پخش نمیشه و اینجوری سکوت 1/2 ضرب یا نیم ضربی و سکوت 1/4 ضرب یا 25 ضرب. خب حالا بریم سراغ اسکرچ. خب توی اسکرچ برای شبیه سازی نوت‌های سکوت، یعنی نوت‌هایی که صدا ندارن، اومدن این بلوک رو برامون قرار دادن. دقت کنید نوشته رست، بعد یک فضای خالی و بیتس. اینجا ما میتونیم این عدد رو تغییر بدیم. دقیقاً عین این بلوکه بود که مخصوص نوت‌های مختلف موسیقی بود که ما انتخاب می‌کردیم. بعد جلوش میتونستیم بیتس یا ضربشون رو معلوم کنیم. حالا این بلوک رو برامون قرار دادن تا ضرب سکوت رو مشخص کنیم، اینکه چند ضرب سکوت داشته باشه. ببینید این صدا داره، این سکوته. وقتی روش کلیک میکنیم این صدای پخش نمیشه. حالا ما اینو میتونیم تو بخش‌های مختلف آهنگامون استفاده کنیم. مثلا ببینید من الان اینجا میام، مثلا 3 تا نوت قرار دادم، آخریش سکوت. نوت‌هاش رو تغییر میدم، بعد مثلا میکنمشون نیم ضربی، نیم ضربی و نیم ضربی و آخرش هم نیم ضرب سکوت. حالا یه تکرار هم بندازیم دورش، مثلا 3 بار تکرار کنه. حالا گوش کنید. حالا این سکوت رو من میتونم تغییر بدم جاشو، مثلا بیارمش بذارمش اینجا. ببینید چقدر ملودی اون قطعه عوض میشه. الان این معادل 2 ضربه دیگه. ببینید 4 تا نیم میشه معادل 2 ضربه موسیقی. این جای سکوته ببینید چقدر مهمه. حالا میارم میذارمش اول، یعنی این مثلا میزان موسیقی با سکوت شروع بشه. ببینید چقدر اینا با هم متفاوت هستن. حالا اگر بخوایم یک آهنگ رو که توش از لگوهای سکوت استفاده شده توی اسکرچ بسازیم، مثل همیشه من میام توی بخش استیج و اینجا روی آپلود بک دراپ کلیک میکنم و این نوت موسیقی رو انتخاب میکنم. ببینید برمیگردیم به محیط کدنویسی و آهنگ محلی بارون بارونه است. این گربه رو که دیگه نیاز نداریم، پاکش میکنم و تو بخش موسیقی مثلا یک ساز، مثلا این خوبه. برای این انگار داریم کدنویسی انجام میدیم، وگرنه صداش رو میتونیم هر صدایی که خودمون خواستیم روش بذاریم. حالا این آهنگ رو دقت کنید. ببینید این آهنگ میزانهاش 2 ضربیه، یعنی اون ریتمی که توی این موسیقی میخواستن ایجاد کنن 2 ضربیه. ببینید تک تک میزانهاش 2 ضربیه. بعد تمپوش مشخصه، یعنی اگه دقت کنید ببینید جدول راهنمامون کاملتر شده. تعداد بیتس یا ضرب بلوک ها رو اینجا نوشتیم و سکوت هم بهش اضافه شده. یعنی اینجا ببینید بلوک های خالی سفید رنگ یعنی سکوت. الگو هم داریم. شعر این ترانه رو هم که اینجا زیرش نوشتیم، ولی خب چون موسیقی از چپ به راست خونده و نوشته میشه، ما هم مجبور شدیم شعرش رو از چپ به راست بنویسیم. به خاطر همین شاید خوندنش سخت باشه، ولی خب با یه سری تمرین میتونید این کار رو انجام بدید. که مثلا بارون بارونه زمینا تر میشه اینجوری از این سمت بخونید. و نکته‌ای که این آهنگ داره اینه که با سکوت شروع میشه، یعنی با نیم ضرب سکوت شروع میشه. پس ما میتونیم این آهنگ رو توی اسکرچ بسازیم. به خاطر همین میام توی مای بلاک، اینجا میزان اول این آهنگ با نیم ضرب سکوت شروع میشه. ببینید این بلوک نیم ضربی سفید رنگ لگو رو که میبینم، میام اینجا توی جدول میبینم گفته نیم ضرب سکوت، یعنی هیچ صدایی به اندازه نیم ضرب پخش نشه. پس این بلوک نیم ضربی اسکرچ رو میذارم اینجا و میگم نیم. دقت کردید اینجا دقیقاً هیچ صدایی، ببینید هیچ صدایی نباید پخش بشه. این آهنگ با نیم ضرب سکوت شروع میشه. بعدش 3 تا
بلوک صدادار داریم. ببینید اینا دیگه بلوک های صدادارن، از روی رنگشون تشخیص میدم که اینا نوت های می هستن. پس اینجا می نویسم 64 و نیم ضربی هم هستن دیگه، نیم ضربی و نیم ضربی و دوباره یک دونه کپی. پس این شد میزان اولمون. حالا میزان دوم رو هم بسازم. میزان دوم 2 تا بلوک صدادار یک ضربی. پس اینجا 1 64 همینو کپی میکنیم میذاریمش اینجا و میریم سراغ این که یک بلوک پرچم سبز بذاریم. مثل همیشه تمپو رو باید مشخص کنیم که خود قطعه گفته 100. ببینید اینجا خودش گفته 100 و میتونیم سازش رو هم فعلا بذاریم پیانو. پس ما این 2 تا میزان اول این آهنگ رو ساختیم و نکتهش این بود که با نیم ضرب سکوت شروع میشه. حالا میریم سراغ میزان سوم. میزان سوم دیگه میرسیم به یک الگو. باید این الگوی حرکت رو رعایت کنیم. اینجوری میام ببینم اولیش کدوم باید اجرا بشه. اولیش این بلوک 25 صدم ضربی می باید اجرا بشه. پس اینو اینجوری میذارم 25 صدم و 64. بعدش چی؟ دوباره 25 صدم، همینو کپی میکنم 25 صدم و ر نوت 62. ببینید عددش رو از اینجا میخونم، عدد 62. حالا میرسیم به یک بلوک یک ضربی می. دوباره میتونم از اینا کپی بگیرم و یک بلوک نیم ضربی ر. یه بلوک نیم ضربی ر. اینجا هم ر رو انتخاب میکنیم 62. حالا 3 تا میزان از این آهنگمون رو ساختیم. میزان چهارم رو هم میتونیم بسازیم. میزان چهارم، ببینید میزان چهارم اوکی. اینجا 2 تا بلوک داره، 2 تا بلوک یک ضربی هم هستن 2 تاشون و اولیش می و دومی ر. این می و این هم ر. شماره 64 و 62. حالا اینو میاریمش بالا، 4 رو میذاریم اینجا و خودش گفته که یک بار هم باید تکرار بشه. پس میایم از این بلوک های تکرار استفاده میکنیم و اینجوری میندازیم دورش و میگیم این بخش، این 4 میزان 2 بار تکرار بشه. حالا روی این پرچم سبز کلیک میکنم. میبینید تا اینجا انگار آهنگمون رو ساختیم. حالا برای بخش دوم هم دقیقاً باید با همین فرم پیش بریم. حالا من فقط میزان شماره 5 رو میسازم دیگه، بقیهش رو سرعت فیلم رو تندتر میکنم. پس اینجا میزان 5 و میزان 5 هم با یک بلوک سکوت شروع میشه. پس این بلوک رست رو میارم و اینجا نگاه میکنم میبینم نیم ضرب سکوت، نیم ضرب سکوت. پس اینجا می‌نویسم نیم. بعدش 3 تا بلوک نیم ضربی دیگه، 1 2 3. اینا همه رو باید بکنم نیم، چون 3 تاشون نیم ضربی هن و نوتاشون هم که میشه می ر دو، یعنی 64 62 60. پس اینجا 64 62 و 60. این شد میزان 5. حالا من 4 تا میزان 3 تا میزان بعدی رو هم میسازم و برمیگردیم. خب میزانهای 6 و 7 و 8 رو ساختم. فقط اینجا دقت کنید صدا گفته که آروم آروم کم بشه توی تکرار دوم. پس ما باید اینجا یک بلاک دیگه بسازیم، بنویسیم مثلا 2 میزان آخر، بعد جلوش بنویسیم کم شدن صدا که صداش کم بشه. بعد اوکی میزنم. بعد این بلوک ها رو کپی میگیرم، این میزان 7 و اینم میزان 8. حالا طبق کاری که تو جلسه های قبل میکردیم اینا صداشون کم و زیاد بشه. مثلا الان ببینید اینجا 80% بشه، اینجا 60، بعد دوباره این بلوک رو میذارم اینجا بشه 40 و حالا بشه 20. حالا دقت کنید این شد 2 میزان آخر.
آروم آروم اینجوری صدا کم شد. حالا وقتی که بیایم اینجا و مرتبشون کنیم، باید بعد از میزان 8 دوباره برگردیم به میزان 5 و 6 و 7 و 8 دیگه، درسته؟ پس اینجا یه بار دیگه 5 میذارم، بعدش 6 و بعدش 2 میزان آخر کم شدن صدا. اما یه نکته اینجا هست، خوب دقت کنید به این نکته. من وقتی که روی این پرچم سبز کلیک میکنم، ببینید چقدر صدا کمه. علتش چیه؟ علتش اینه که توی این دستورات ما گفتیم که صدا بشه 20% و این الان 20% مونده. میدونید ما باید اینجا اول پرچم سبز بگیم که صدا بشه 100%. این خیلی نکته مهمیه. توی این کم و زیاد کردن صداها به این نکته دقت داشته باشید. اینجا بگید 100%، بعد حالا توی 2 میزان آخر کمش کنید. الان ببینید صدا درسته. حالا این میزانهای بعدی رو هم که درست کردیم، ببینید این 5 تا 8، بعد 5 و 6، بعد 2 میزان آخر. حالا میتونیم آهنگی که توی اسکرچ ساختیم رو گوش بدیم. خب صدا هم آروم آروم کم شد و تموم شد. حالا میتونید اینجوری مثلا سازش رو تغییر بدید، بکنیدش گیتار. میبینید مثلا سازش بشه گیتار. و نکته دیگه ای هم که میخواستم بگم اینه که شما میتونید طبق صحبت‌هایی که توی جلسه سولفژ داشتیم، این آهنگ ها رو دیگه خودتون سولفژ هم بکنید. یعنی بیایید نوت های موسیقیش رو خودتون اجرا کنید دقیقاً طبق ملودیش و این خیلی خوبه. حالا مثلا من میتونم تمپوی این قطعه رو یک کمی کمتر کنم تا مثلا 60. خب بعد شروع میکنم به سولفژ کردن. دقت کنید. می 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 میره میره میره، بارون بارونه زمینا تر میشه. دقت کنید اینجوری میتونیم این خط آهنگ رو سولفژ کنیم. ولی نکته خیلی مهم اینه که این آهنگ داره با سکوت شروع میشه. خیلی این مهمه. دقیقاً ما اگر مثلا مترونوم داشتیم یا اصلا ضرب پا بزنیم، مثلا اول هر ضرب پامون رو روی زمین بکوبیم برای اینکه تنظیمش کنیم، با ضرب پا اینجا به اندازه نصف ضرب پا باید سکوت اجرا کنیم، یعنی هیچ صدایی رو منتشر نکنیم. بعد بیایم یک نیم ضربی می. دقت کنید. پس توی سولفژ هم این سکوت نقش داره. مثلا فرض کنید که این بلوک یک ضربی رو من برمی‌دارم و یک بلوک یک ضربی سکوت میذارم به جاش. وقتی که این سولفژ رو شروع میکنیم میرسیم به اینجا، یک ضربه پا میزنیم، بعد سکوت و بعد یک ضربه پای دیگه و بعد میخونده میشه. پس موقع سولفژ هم به این سکوت ها دقت کنید. طبق ارزش زمانیشون سکوت ها هیچ صدایی رو نباید داشته باشن. هیچ صدایی رو نباید سولفژ کنیم. خیلی نکته مهمیه برای سولفژ آهنگ هایی که سکوت دارن. حالا برای اینکه این آهنگ رو ما میتونیم بارها و بارها تمرینش کنیم دیگه، میتونیم مثلا سولفژش رو سرعتش رو بیشتر کنیم. مثلا بگیم 80. تمپو رو گذاشتم 80، ببینید یه مقدار سریعتر شد. حالا میتونیم اینو اینجوری سولفژ کنیم. من یک بار سولفژ میکنم و 2 تا شعر میخونم. پس این تکرار رو بکنم 3 بار. بعد اینجا هم یک بار سولفژ و یک بار این شعر اول رو میخونم و بعد باید دوباره تکرار بشه این شعر دوم بخونیم، فقط صدا آروم آروم کم شه. پس اینو اینقدرشو میذارم کنار، یه بلوک تکرار کن میذارم اینجا و میگم این 2 بار تکرار بشه، این رو هم که میچسبونم بهش. الان درست شد. یک بار سولفژ، 2 بار شعر. خوب گوش کنید. آروم می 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 میره میره میره، بارون بارونه زمینا تر میشه، گل ساجونم کارا بهتر میشه، میره دوره می دوره میره دو، گل ساجونم غصه نداره زمه
صدا رو آروم آروم کم کردم تا تمام شد. پس این آهنگ رو خودتون میتونید اینجوری سولفژ کنید و یواش یواش تمپو آهنگ رو هم به همین سطح برسونید. پس این هم شد تمرین سولفژ آهنگ هایی که توی نوت هاشون سکوت دارن. خب پس تو این جلسه با مفهوم سکوت هم در موسیقی آشنا شدیم و یاد گرفتیم که تو این دستور زبان لگویی سکوت میتونه معادل این بلوک های سفید رنگ لگو در نظر گرفته بشه با ضرب های مختلف. خب ما تو این مجموعه جلسات این بلوک های بخش موسیقی اسکرچ رو کامل یاد گرفتیم. حالا بلوک های سکوت، بلوک فرکانس ها یا نوت های موسیقی، تغییر ساز و تمپو رو یاد گرفتیم. این دوتا بلوک آخر هم که کاربردی ندارن به نظرم. و بلوک های بخش صدا رو هم توی جلسات قبل آشنا شدیم و یاد گرفتیم که چطوری میتونیم روی صداهای مختلف این افکت ها و این ولوم ها رو انجام بدیم. حالا چون این جلسه آخر دستور زبان لگویی موسیقیمون هست و از جلسه آینده دیگه میخوایم بریم سراغ دستور زبان موسیقی به نشانه ها و علائم بین‌المللیش، میخوام از شما خواهش کنم که این آهنگ شکوفه میرقصد رو بدون اینکه اون جدول راهنما رو نگاه کنید، اون جدول راهنمایی که اینجا گذاشته بودیم دیگه اون رو نگاه نکنید، خودتون این رو بسازید توی اسکرچ. یعنی ببینید که این رنگ ها یادتون مونده که هر کدوم مربوط به چه نوت های موسیقی است. این سکوت ها رو هم توش اعمال کنید و این شعرش رو مثلا بخونید یا مثلا سولفژش کنید، تمپوش رو تنظیم کنید، با تمپو کمتر سولفژش کنید و با تمپو بیشتر تمرینش کنید. بعد ریتمش که سه ضربیه، این سه ضربیه و اینجا که 2 بار تکرار داره، اینجا 1 بار، اینجا 1 بار و در نهایت هم اینجوری صدا توی میزان آخر کم میشه تا با یک سکوت نیم ضربی موسیقیمون تموم میشه. شکوفه میرقصد از باد بهاری، شده سر تا سر دشت سبز و گلناری. عطر جان پرور گل میبرد هوشم، نغمه مرغ چمن کرده خاموشم. ای شکوفه خنده تو دل بها دارد، آن روی زیبا نظری سوی ما دارد. ای شکوفه خنده تو دل بها دارد، آن روی زیبا نظری سوی ما دارد. خب اینجا یک خلاصه ای از همه حرفایی که تو این جلسات زدیم رو میبینید. ما گفتیم که موسیقی
ترکیب صداهای مختلف برای بیان احساساته. و بعد گفتیم موسیقی پایه ریاضیاتی داره، یعنی ریاضی نقش مهمی داره توی موسیقی. پس میتونیم موسیقی رو یک ترکیب بدونیم از علم صداها، علم ریاضیات و هنر و خلاقیت و احساس انسانها. بعد گفتیم اگه بخوایم مفاهیم موسیقی رو یاد بگیریم میتونیم از نرم افزار اسکرچ استفاده کنیم، یک نرم افزار مخصوص کودکان و نوجوانان که ساخته شده و این بلوک های دستوری شکل این لگوها کارهای مختلفی توی این نرم افزار انجام میدن. ما گفتیم میخوایم از نرم افزار اسکرچ استفاده کنیم برای درک مفاهیم موسیقی. بعد رسیدیم به نوت‌های موسیقی. گفتیم نوت‌های موسیقی در حقیقت صدای فرکانس‌های مختلف هستند که برای گوش انسان مطبوعه، خوشاینده. اسماشون رو هم شناختیم: دو، ره، می، فا، سل، لا، سی، دو. از 2 تا 2 میشد یک اکتاو، یعنی فرکانس اون صدا 2 برابر میشد. مثلا اگه اینجا فرکانسش 120 بود، اینجا میشد 240. فرکانس 2 برابر میشد. حالا این 2 برابر شدن فرکانس رو می اومدیم به بخش‌های مختلف تقسیم میکردیم طبق یک سری فرمولای ریاضی و هر کدومشون رو یک اسم بهش اختصاص دادیم. گفتیم سازنده های ساز و تیونرها به اینا گفتن ABCD. موسیقیدان ها بهش گفتن دو، ره، می، فا، سل، لا، سی، دو، یعنی یک اکتاو. و اسکرچ اومده برای هر کدوم از اینا یک عدد اختصاص داده. گفته مثلا نوت 2 شماره 60، نوت ره شماره 62. این عددا رو ما کجا وارد میکردیم؟ تو این بلوک دستوری. این بلوک دستوری اسکرچ هر جایی که قرار میگرفت میومد نوت موسیقی رو پخش میکرد. چه نوتی؟ این نوتی که اینجا ما عددش رو قرار میدادیم، عدد 60. این نوت موسیقی رو پخش میکرد. بعدش گفتیم برای اینکه موسیقی شکل بگیره ما نیاز داریم که این نوت‌های مختلف یا فرکانس‌های مختلف از نظر زمان پخششون منظم بشن. پس ما یه چیزی نیاز داریم به اسم ضرب. اومدیم از لگوهای پلاستیکی استفاده کردیم برای اینکه مفهوم ضرب رو درک کنیم. گفتیم این فرض میکنیم که یک ضرب در موسیقی باشه، پس 2 برابرش شد 2 ضرب و 4 برابرش شد 4 ضرب. نصفش میشد 1/2 ضرب، 1/4 میشه 25 صدم ضرب. این ضرب رو کجا قرار میدادیم توی موسیقی؟ اینجا ببینید توی همین بلوک دستوری رو این قسمت خالی دومش رو با ضرب اون نوت پر میکردیم. مثلا میگفتیم این نوت پخش بشه چند ضرب، مثلا اینجا 1 ضرب، 2 ضرب، 4 ضرب، 25 صدم، نیم. ببینید تک تک این ضرب ها رو ما میتونستیم اینجا قرار بدیم. بعدش گفتیم برای اینکه سرعت پخش این ضرب ها رو تنظیم کنیم ما نیاز به یک چیزی داریم به اسم تمپو. تمپو می اومد سرعت پخش این ضرب ها رو برای ما مشخص میکرد. مثلا اینجا ما تنظیمش کنیم 60 تمپو رو، یعنی هر ضرب معادل 1 ثانیه طول بکشه. اگر تنظیمش میکردیم مثلا 60 یا 120، اگر تنظیمش میکردیم 120، هر ضرب نیم ثانیه طول میکشید. هر ضربی که اینجا وارد کردیم به اندازه نیم ثانیه طول میکشید. پس اینجوری با تمپو میتونستیم سرعت اجرای میزانهای موسیقیمون رو کنترل کنیم. بعدش اومدیم سراغ میزان. گفتیم میزان یک الگوی تکرار پذیره که بر اساس ضرب ایجاد میشه و ریتم ها رو برای ما میسازه. یعنی ببینید الان اینجا یک میزان 2 ضربی داریم، این 1 ضرب، این 2 ضرب. میزان یک خط سیاه رنگ داشت، با خط سیاه میتونستیم میزانهای مختلف رو از هم جدا کنیم. الان ببینید این میزان 3 ضربیه، این 1 ضرب، 2 ضرب، 3 ضرب، دوباره 1 ضرب،
2 ضرب 3 ضرب. میزان 4 ضربی 1 2 3 4 یک میزان، 1 2 3 4 یه میزان دیگه. پس شد 2 تا میزان 4 ضربی. برای مثال این میزان هم ساعت رو مثال زدیم، گفتیم تیک تاک ساعت انگار یک میزان 2 ضربیه. توی اسکرچ هم از این بلوک های میک بلاکس یا دیفاین یا حالا فانکشن یا تابع، همشون این اسمایی که گفتم یکی هم استفاده میکردیم برای اینکه یک میزان رو بسازیم و بتونیم میزانهای مختلف رو تفکیک کنیم. این بلوکی که زیر این قرار میگرفت این بلوک ها بودن. این بلوک ها رو میمدیم به این بلوک میچسبونیم تا یک میزان رو توی اسکرچ بسازیم. اگر میخواستیم شدت ضعف صدا رو توی اسکرچ کنترل کنیم یا همون کم کردن و بلند کردن صدا، میومدیم از این بلوک ها استفاده میکردیم. یکیشون این بلندی صدا رو بر حسب درصد ست میکرد، یکیشون تغییر میداد. مثلا میگفتیم 10 تا صدا رو کم کن منفی 10، میخواستیم بگیم 20 تا صدا رو اضافه کن میگفتیم مثبت 20. یا مثلا میخواستیم آخر قطعاتمون رو اینجوری آروم آروم صدا کم شه، میومدیم بین این بلوک ها از این بلوک های تغییر بلندی صدا استفاده میکردیم و مرحله به مرحله صدا رو کم میکردیم. بعدش اومدیم سراغ نوت های سکوت. گفتیم یک جایی از موسیقی ممکنه هیچ صدایی پخش نشه و اون سکوت جزئی از موسیقیه. به خاطر همین توی اسکرچ هم یک بلوک براش داشتیم. این بلوک سکوت ایجاد میکرد. بر اساس چی؟ بر اساس ضرب. این ضربی که ما اینجا داشتیم رو می اومدیم اینجا قرار میدادیم. مثلا میگفتیم اینجا خب یک بخشش سکوت، یک ضربش سکوت. می اومدیم یک بلوک سفید رنگ رو داخل این میزان قرار میدادیم تا هیچ صدایی پخش نشه و اینجوری میتونستیم توی موسیقیمون سکوت ایجاد کنیم. حالا یا سکوت 2 ضربی یا 4 ضربی یا 1 ضربی یا نیم ضربی یا 25 صدم ضربی. و بعدش اگر بخش‌های مختلفی از این میزان‌ها رو می‌خواستیم تکرار کنیم، اومدیم از این بلوک اسکرچ استفاده کردیم برای تکرار. بلوک تکرار اسکرچ. مثلا می‌خواستیم بگیم این میزان 3 بار تکرار بشه، این میزان 2 بار تکرار بشه. این بلوک میومد میزان‌های مختلف رو یا بخش‌های مختلف رو برامون تکرار میکرد و روی سازهای مختلف هم میتونستیم انتخاب کنیم. مثلا الان این بلوک توی اسکرچ میتونست برامون سازهای مختلف رو انتخاب کنه. روی این علامتی که میزدیم یا علامه اسم ساز برامون میومد که میتونستیم انتخابش کنیم. از این بلوک میتونستیم استفاده کنیم تا یک آهنگی رو از روی کامپیوتر خودمون وارد اسکرچ کنیم. از این بلوک که ما به طور مثال آهنگ نوایی رو وارد اسکرچ کردیم و این بلوک مخصوص پخش افکت‌های صوتی بود بر اساس ضربی که ما تو این قسمت سفید رنگ قرار میدادیم. و این شد خلاصه ای از حرفایی که تو این جلسات زدیم. خب حالا موسیقیدان‌های مختلفی که به این مفاهیم موسیقی مسلطن میان با کمک هنر و خلاقیت و احساسات خودشون قطعه‌های مختلفی رو آهنگسازی میکنن. بعد برای اجراش میرن سراغ یک گروه موسیقی. حالا شما فرض کنید که مثلا برن به اون گروه بگن که الان نوت سل را 2 ضرب بنوازید، بعد برید 2 ضرب سکوت کنید. این که منطقی نیست. پس باید یک راهی وجود داشته باشه برای انتقال قطعات موسیقی به نوازنده ها. اون راه نگارش قطعات موسیقی روی کاغذه با یه سری علامت و نشانه. مثلا فرض کنید ما حرف زدن خودمون رو چجوری میاریم رو کاغذ؟ ببینید توافق کردیم که این شکل یعنی س، این شکل یعنی ت. بعد اینجوری میایم اینا رو کنار هم قرار میدیم و منظورمون رو روی کاغذ میاریم. برای موسیقی هم به همین شکله. ما توی این جلسات اومدیم از رنگ استفاده کردیم، رنگ و بلوک. ولی واقعیتش اینه که برای انتقال قطعات موسیقی یک آینه نگارش وجود داره.
یعنی ما بتونیم قطعه‌های موسیقی رو روی کاغذ بیاریم با یه سری شکل‌ها و نمادها. این صحبت جلسه آینده‌مون خواهد بود. ما جلسه آینده می‌خوایم یاد بگیریم که چجوری میتونیم این مفاهیم موسیقی که اینجا یاد گرفتیم رو بیاریم روی کاغذ. پس تا جلسه بعد، خداحافظ. از جام سفیدانه